خشم زن مانند الماس است، می درخشد اما نمی سوزاند. به نام و یاد خدا، سلام خدمت تمامی شما بینندگان عزیز تلویزیون طبی چراغ. انشالله که تمامتان جور، صحتمند و سرحال باشین و روز را تاییدن به خوبی و خوشی سپری کرده باشین. بیننده های عزیز، با یک دیگه از برنامه های زن و سلامتی با مدینه شاهنشاهی خوش آمدین. طبق معمول ما باز هم در برنامه تنها نیستم. امروز در برنامه دکتر محمد یما شهاب، متخصص داخله اندوکراین و متابولیسم را با خود داریم. دکتر صاحب، شما را خیلی خوش آمدید میگیم به برنامه. سلامت باشین. من هم سلام خاص خود خدمت شما و خدمت همه بیننده های تلویزیون و برنامه زیبای شما تقدیم میکنم. زنده باشین دکتر صاحب. دکتر صاحب، بیاین برنامه را از اینجا شروع کنیم که جاغور چیست و چگونه به وجود میآید. خوب، اگر یک تعریف کلی از جاغور خدمت شما داشته باشم، در قسمت نخست میخوایم به عرض برسانم که جاغور یک ارگانی است که همه ما انسان ها و همه موجودات زنده دارند. جاغور یکی از بخش های علم بیولوژی که شاخهش اندوکراین است شامل از او میشه. شکل شوپرک در قدام نای یا قدام گردن به اصطلاح عوام داره و این غده وظایف متابولیکی را از دمای بدن شروع تا فعالیت های ساخت و ساز ایفا میکنه. بسیار تشکر دکتر صاحب. میشه درباره ریسک فاکتورهای جاغور برای ما معلومات بدین که بیشتر نزد کدام افراد جاغور به وجود میآید؟ خب، جاغور ارگانی است که قسمی که من گفتم در تمام فعالیت ها نقش داره. زیادتر پیش خانم ها مشکل جاغور دیده شده. البته جاغور سه حالت داره: یا فعالیتش نرمال است، یا هایپر فانکشن، یا هایپو فانکشن، یا فعالیت بیشتر یا فعالیت کمتر می داشته باشه. که هر زمانی که فعالیت غده جاغور از حالت نرمال زیاد شد، هم مشکل ساز و مرض ساز است، و هر زمانی که کم میشه هم مشکل ساز و مرض ساز است. زیادتر جاغور نزد خانم ها و در سنین متوسط قرار تحقیقاتی که در دنیا شده زیادتر دیده شده. دکتر صاحب، درباره ازی گفتین که بیشتر نزد خانم ها این مرض به وجود میاد، پس گفتم میتونیم که این مرض ارثی هم هست؟ خوب، جوانب ارثی خود هم داره. جاغور یک مشکلی است که میتونه ارثی هم باشه، اما میتونه ناخودآگاه هم ایجاد شوه و میتونه فاکتورهای متعدد دیگری هم باعث ایجاد مشکل تایرویدی یا جاغور شوه. بسیار تشکر دکتر صاحب. از نظر محیطی یا از نظر جغرافیایی بر ما درباره این مرض معلومات بدین که جاغور یعنی محیط زیست چقدر بالای این مرض تاثیر داره و چگونه به وجود میاد در محیطی که زندگی میکنیم؟ خیلی خوب. خب، اگر ما محیط زیست اینطور یک تقسیمات بکنیم که یکی محیط جغرافیایی است که از نظر جغرافیایی هم میتونیم بگوییم و از نظر موقعیت های زندگی، از نظر سن جوانی، نوجوانی و سنین کهولت هم تاثیرات خود جاغور داره. در قدم نخست از نظر موقعیت های جغرافیایی، در جغرافیای افغانستان معمولا جاغور نزد اشخاص و افراد ایجاد شده و دیده شده مشکلات جاغور که در منطقه کوهستانات افغانستان زندگی دارند، به خاطر از اینکه او محیط منطقه آبشان آیودین کمتر داره. یکی از عناصری که اگر ما جاغور انسان ها را به یک فابریکه تشبیه کنیم، از موادی که این جاغور برای هورمون هایی که برای بدن تولید میکنه، از موادی که استفاده میکنه او آیودین است. که آیودین زیادتر در آب منحل است و از طریق آب انسان ها میگیرن و در جغرافیای افغانستان معمولا آیودین در مناطق کمتر است که از نظر ارتفاع بلندتر است و از نظر کوهستانی است. که در افغانستان یک منطقه را ما شما داریم به نام جاغوری در ولایت غزنی، اما ولسوالی هم به نام جاغوری یاد میشه. اونجا بیشتر دیده میشه به دلیل امی که کمبود آیودین وجود داره. و همچنان در منطقه شمالی وطن زیبای ما شما، در منطقه
منطقه کوهستانات یا محمود راقی یا ولایت کاپیسا، در این مناطق زیادتر مشکلات جاغور دیده شده. اما در دیگر قسمت های افغانستان تا هنوز تحقیقات صورت نگرفته که به چه دلیل و به چه چیز حالت وجود داره جاغور. خب اگر ما از نظر موقعیت های سینی جاغور مطالعه بکنیم، معمولا جاغور نزد طفلها یا طفلای نوزاد و نوجوانایی که ایجاد شده و دیده شده فعالیت های کمکاری تایروید به دلیل ازی بوده که مادر در جریان حمل یا کمبود فولیک اسید داشته یا کمبود آیودین داشته یا مشکل جاغور پیشش وجود داشته که به شکل بدون تداوی وجود داشته و همچنان شده میتونه که مادر از نظر روحی روانی فت برای حمل گرفتن نبوده. بله دقیقاً دکتر صاحب. میشه بر ما درباره جاغور پرکار معلومات بدین که چی نوع یک جاغور است؟ خب هر زمانی که فعالیت‌های جاغور، فعالیت‌های تولیدی هورمون T3 و T4 که توسط تایروید صورت میگیره، فعالیت‌های از حد نرمالش که از نظر کلینیکی بهتر است ما واحد اندازه‌گیریش اینجا به عرض نرسانم چون برنامه شما را افراد معمول جامعه زیادتر می‌بینه. زمانی که هورمون T3 و T4 که جاغور تولید میکنه این از حد نرمال بیشتر تولید شد، اینمی حالت تا جاغور پرکار میگن که جاغور پرکاری پیشش ایجاد میشه. دکتر صاحب درباره ازی گفتین که اگر یعنی امی کمتر ترشح شوه یا بیشتر ترشح شوه این مرض نزد اشخاص به وجود میآید. درباره ازی بگوین که بدون ازی که ما درباره آیودین صحبت کردیم دیگه چی چیزا باعث ازی میشه که اینا کمتر ترشح شون یا بیشتر ترشح شون؟ درست. از نظر غذا هم نقش خود داره. معمولا بروکلی و به اصطلاح عوام ما و شما گلپی دو عنصری است که زیادتر تحقیق صورت گرفته، تحقیقات البته بهتر از بگویم که صورت گرفته دیده شده کسایی که از این دو مواد بیشتر استفاده میکنن اینا جاغورشان ترشحات جاغور مختل میشه. همچنان غذاهایی که به شکل فست فود یا سریع آماده میشه و میل میشه، خصوصا در غرب، در جوامع غربی زیادتر از این استفاده میکنن، یا گوشت هایی که زیادتر اینا قبلا ذخیره میشن با موادهایی که در این افزود میشه که خراب نشه گوشت و بعدا صرف میشه. این غذاها هم نقش عمده و بسازای خود داشته. درباره همین جاغور که صحبت کردین یا جاغور پرکار، این چی مشکلات را میتونه به خاطر عمل خانما و مشکلات نسایی ولادی نزد خانما به وجود بیارن؟ در کل در امراض جاغور یک قانون است، تمام فعالیت های میتابولیکی را بوست میکنه، زیاد میسازه. زمانی که فعالیت های میتابولیکی بدن زیاد شده می رقم ما فعالیت های ظاهری داریم، غذا میخوریم، راه میریم و همین به این شکل ما فعالیت های داخلی عضویت داریم که در هضم و جذب و تسریع و دما و باقی فعالیت های میتابولیکی اجرا میشه در داخل بدن ما و شما، در داخل اعضا و سیستم ها. به این شکل زمانی که خانم ها جاغور پیششان ایجاد میشه یا جاغور پرکار یا کمکار، فعالیت های میتابولیکی از یا مختل میشه. زمانی که فعالیت های میتابولیکی مختل شد، خانم هایی که حمل میگیرن به شکل آنچنانی که لازم است فعالیت برای حمل ازی صورت نمیگیره، یا از نظر موادهای مغذی که توسط خون برای طفل میرسه یا از این نقطه نظر و همچنان از نقطه نظر فکری و فعالیت های خود خانم هم مختل میشه. به این دلیل است که پیش طفل ها مشکلات ایجاد میشه و مشکلات عمده ای که نزد اطفال که مادرایی که جاغور داشتن و فعالیت های جاغورشان مختل بوده پیش اطفالشان دیده شده، عدم بسته شدن نیورال فولد یا نیورال توب که این مشکل ایجاد میشه. طفل ها به شکل هایدروسفال به بار میان، طفل ها اوبیز به بار میان، استخوان ها درست نمو نمیکنه و سایر مشکلات دیگه. بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب از صحبت‌هایی که داشتین. بیننده‌های عزیز در این قسمت برنامه یک رفت و برگشت کوتاه و دوباره برمیگردیم.
بازم به ادامه برنامه خوش آمدین دوستای عزیز. دکتر صاحب را با خود در برنامه داریم و بازم به ادامه صحبت های ما میپردازیم. دکتر صاحب میشه بر ما درباره ازی بگوین که جاغور و استرس چقدر با هم دیگر رابطه دارن و امی استرس هایی که نزد جوانا یا نزد کهنسالا به وجود میاد چقدر باعث به وجود آمدن جاغور میشه؟ دقیقاً تشکر از سوال بسیار مقبول و زیبایتان، چون بسیار زیاد در جوامع فعلی همین سوال باعث مشکل میشه. امیدوار هستم که همه بیننده ها هم در نظر بگیرن. استرس یکی از مشکلات عمده ای است که نه تنها بالای سیستم عصبی بلکه بالای سیستم میتابولیکی و سیستم هورمونی بدن هم تاثیر فوق العاده خود داره. استرس سبب میشه که فعالیت های هایپوتالاموس یا غده دیگه است در داخل مغز فعالیت های از او را مختل کنه. ارگان اساسی فعالیت های میتابولیکی بدن هایپوتالاموس است که هایپوتالاموس به اصطلاح میتونیم بگیم مثل ریاست جمهوری است و موقعیت های اینطور یک موقعیت داره از نظر صلاحیت کاری در بدن انسان. بعد جاغور است که جاغور هم بعد از او مثل صدارت یا صدر اعظم باره یک وظیفه را اجرا میکنه. زمانی که استرس زیاد شد یا ما در مشکلات انزایتی و دپریشن دچار بودیم، اشخاص و افراد خصوصا دختر خانم ها و بچه های جوان اینا اوورتینکینگ پیدا میکنن یا بیشتر فکر میکنن، بیشتر سر موضوعات چرت میزنن و تشویش میکنن. به این شکل فعالیت های هایپوتالاموس بیشتر میشه یا مختل میشه بهتر از بگیم. زمانی که فعالیت های غده هایپوتالاموس بیشتر یا کمتر شد، این مستقیم سر فعالیت های جاغور یا غده تایروید تاثیر داره که فعالیت های غده تایروید هم مختل میسازه. زمانی که فعالیت های غده تایروید مختل شد، هم اشتها از بین میره و تماما فعالیت های میتابولیکی بدن مشکل پیدا میکنه. بنابراین ارتباط مستقیم با امراض جاغور و سایر امراض میتابولیکی داره. من پیشنهادم برای جامعه ماهی است که اشخاص و افراد دختر خانم ها یا بچه ها زمانی که یا به استرس دچار میشن، معمولا موزیک های از فعلا که از نظر سایکولوژیکی ای باعث میشه که انسان ها را استیمولیت کنه یا استرس کاهش بده و سیروتونین یا هورمونای خوشی را در بدن انسان سویه‌اش بلند ببره. هورمونا همیشه فعالیتایشان یکی با دیگه در یک تعادل قرار داره. زمانی که فعالیت غده هایپوتالاموس که TSH یا تایروید استیمولانتینگ هورمون یا هورمونی که وظیفه تنبیه کننده جاغور داره، او هورمون وقتی که افراز میکنه فعالیت هایپوتالاموس در حقیقت بلند میره. به او دلیل فعالیت غده جاغور که T3 و T4 تولید میکنه فعالیت از این پایین میره. زمانی که فعالیت هایپوتالاموس پایین میره، برعکس فعالیت جاغور بلند میره. به این شکل در یک تطابق با همدیگر کار میکنن. بنابراین ما از موزیک یاد کردم میتونن که به ورزش پی ببرن، از موزیک ها استفاده کنن و در جریان شنیدن موزیک ورزش بکنن. این هم سبب میشه که فعالیت های میتابولیکی را تنظیم کنن. دکتر صاحب درباره استرس صحبت کردیم که چقدر در به وجود آمدن جاغور نزد افراد نقش داره. آیا خستگی بیش از حد مثلا کارهای فیزیکی یا خستگی های فیزیکی هم به خاطر به وجود آمدن جاغور نقش داره یا خیر؟ بالکل. و زمانی که فعالیت ها بدن زیاد میشه و بدن به خستگی دچار میشه. طبعا خستگی اگر از نظر روحی روانی باشه، ما خستگی روحی روانی داشته باشیم، بعد به این شکل مستقیم تاثیر میکنه قسمی که قبلا من خدمت شما به عرض رساندم، فعالیت های میتابولیکی را مختل میسازه و فعالیت های میتابولیکی بستگی مستقیم با فعالیت های جاغور داره. دقیقاً. تشکر دکتر صاحب. دکتر صاحب درباره از این بگوییم که آیا جاغور فقط یک کتله است و یا باعث وقتی که به وجود میاد باعث از بعض از مشکلات دیگه هم میشه، مثلا باعث سرطان ها در نزد افراد و یگان مشکلات دیگه؟ بالکل. در قدم نخست من خدمت شما به عرض برسانم که غده تایروید شده میتونه که برجستگی هم در قدام گردن نداشته باشه، فعالیتایش کم باشه یا زیاد باشه. یعنی اشخاص افرادی هم وجود داره که جاغورشان مشکل داره، یا جاغور کمکار دارن یا جاغور پرکار دارن. اما در قدام گردن برآمدگی وجود نداره. در جامعه افغانستان گاگای اشخاص افرادی تو فکر میکنن که ما در اینجا
ما کتله نداریم، برآمدگی نداره، این جاغور ما نرمال است. بله. حالا که اون جاغور فعالیتش کم است یا جاغور فعالیتش بیشتر است، بنابراین بهترش چیست که زمانی که خستگی و کسالت و اعراض و علائمی که یک مریض جاغور می داشته باشد پیش اشخاص افراد وقتی که ایجاد میشه از نظر جاغور تست بدن. میمونه سوال شما راجع به سرطان های جاغور بود. بله. در اشخاص و افراد در جوامع آسیایی که ما و شما هم کشور ما جزش است، بله. تقریبا 95% تقریبا از 100% 5% جاغورها سرطانی بوده میتونن. یعنی در هر 100 فرد جامعه شده میتونه که 100 فردی که جاغور دارن و جاغورشان به شکل کتلات برازنده دیده میشه. در این اشخاص افراد 5% شده میتونه که جاغورشان سرطانی هم باشه که خوشبختانه فعلا ما در افغانستان خوشبختانه که یک مرکز اندوکراین ایجاد کردیم که تست های جاغور اسکرینینگ اونجا صورت میگیره و ما تست میکنیم، اگر به طرف خباثت یا سرطانی شدن بره پیشگیری میشه. بسیار تشکر دکتر صاحب از موضوعاتی که اشاره کردین. بیننده‌های عزیز، برنامه ما ادامه داره. یک رفت و برگشت کوتاه، یک خستگی بسیار کوتاه، دوباره برمیگردیم. دوستان عزیز، باز هم به ادامه برنامه خودتان خوش آمدین. دکتر صاحب، بحث از اینجا ادامه میتیم که شما در مورد جاغور پرکار صحبت کردین و معلومات دادین. حالا بیاین در مورد جاغور کمکار بر ما معلومات بدین که چی است و این چگونه به وجود میاد نزد افراد و اشخاص. بالکل. جاغور کمکار هم قسمی که من قبلا گفتم ناشی از کمبود آیودین است که در وطن ما خصوصا نزد خانم ها و دختر خانم ها زیادتر جاغور کمکار دیده شده. بله. جاغور کمکار به او جاغوری گفته میشه که فعالیت های میتابولیکی کمتر باشه. بله. اگر ما بریم بپیشیم که همین جاغور کمکار وقتی که ایجاد میشه چه اعراض علائم پیش اشخاص افراد داره؟ معمولا دخترها خستگی و کسالت دوامدار می داشته باشند. همه مریضان نه تنها دخترها خستگی و کسالت دوامدار دارن، روی گرد و به شکل مهتابی خصوصا از طرف صبح زیرای چشم به شکل پوندیدگی. بله. یا بافی آیس به اصطلاح طبابت برش میگه، چشمای پوندیده، خستگی، کسالت، کم حوصلگی. معمولا گاگای پیش خانم ها همینطور یک حالت ایجاد میشه که اینا سر به خود گریه میکنن، همیشه خسته و کسل. گاه مشکلات به عادت ماهوار پیششان ایجاد میشه. بله. و مشکل عمده دیگه ای که شحمیات از دیگه اعضای بدن فرار میکنه یا مهاجرت میکنه، در قسمت شکم، در قسمت رانها و در قسمت سینه تجمع شحم صورت میگیره و اشخاص و افراد یک ساختمان را میگیرن که معمولا پایا و دستا ساختمان خرد و قسمت شکم و قدام سینه برجستگی و کشالی خود پیدا میکنه و تارهای عضلی هم ضعیف میشن. بسیار تشکر دکتر صاحب. در مورد اعراض و علائم این مرض هم صحبت کردیم. حالا میشه بگوین که آیا مرض جاغور باعث قطع شدن عادت ماهوار نزد خانم‌ها و یا باعث اختلال و بی‌نظمی در نزد البته در عادت ماهوار خانم‌ها میشه یا خیر؟ بالکل. معمولا جاغور پرکار سبب بی‌نظمی در عادت ماهوار پیش خانم‌ها میشه. بله. امیر رقم که یا از نظر انزایتی و مشکلات جدیت در کار ایجاد میکنن، همین رقم بالای هورمون های تخمدانی هم تاثیر میکنه و بینظم اینا مریض میشن. زیادتر یک دفعه در شروع عادت ماهوار مریض میشن، یک دفعه در وسط عادت ماهوار باز خونریزی پیدا میکنن، یک دفعه در آخر عادت ماهوار و یک بینظمی سردرگمی در عادت ماهوار پیش خانم ها ایجاد میشه. و همچنان جاغور کمکار هم سبب مشکلات عادت ماهوار میشه. اکثرا در جاغور کمکار سبب قطع عادت ماهوار میشه. به مدت طولانی دختر خانم ها عادت ماهوار نمیشن، بعد از او میشن بسیار کم. و امی که عادت ماهوار پیش دختر خانم ها قطع میشه یا پیش خانم ها باعث ایجاد مشکلات عمده نسایی ولادی میشه. بنابراین پیشنهاد من است برای خانم ها زمانی که مشکل جاغور پیدا میکنن زودتر به دکتر مراجعه بکنن تا
دیگه مشکلات تخمدانی و دیگر مشکلات هورمونی پیششان ایجاد نشه. یکی از مشکلات عمده ای که معمولا نزد خانم هایی که جاغور کمکار دارن ایجاد میشه او PID یا التهاب نفیره ها است. امی که یا به مدت طولانی عادت ماور نمیشن، ترانزیت نفیره ها بند میشه، در داخل رحم میکروب ها و قیح تاسیس میکنه، اجواف بطن پر از میکروب ها میشه و پر از امراض فنگسی میشه. چون به دو دلیل، یکی که قطع عادت ماور پیش خانم ها رخ میده. دلیل دوم عمده دیگه که باعث ایجاد مشکل میشه وقتی که فعالیت های متابولیکی کم شد، ساخت و ساز پیش خانم ها کمتر میشه، شحم تجمعش زیاد میشه، بنابراین به رشد انتان و رشد امراض فنگسی یا فنگل انفکشن ها بیشتر میشه پیش خانم ها. بله، بسیار تشکر دکتر صاحب. سلامت. میشه در مورد امراض جاغور و امراض جاغوری که دیگه چی تغییرات را نزد خانم‌ها یا درباره مرض ماورشان ما قبلا صحبت کردیم، دیگه چی مشکلات را نزد خانم‌ها به وجود میاره، میشه بر ما معلومات بدین؟ بله، شده میتونه که مشکلات در دید ایجاد شود، معمولا سبب ایجاد کاتاراکت هم شده میتونه به دلیل نارسایی یا مواد متابولیکی که ضروریات متابولیکی که در چشم هست، سبب ایجاد مشکلات چشم شده میتونه، سبب ایجاد مشکلات دندان ها شده میتونه، جذب کلسیم مختل میشه، جذب ویتامین دی مختل میشه، ویتامین ها ضروریات بدن، منرال ها و ویتامین ها مختل میشه فعالیتش، سبب ایجاد پوکی استخوان شده میتونه و سبب شده میتونه که مشکلات عمده و بسازای دیگه را ایجاد کنه. حتی گاه سبب بیشتر فعالیت یک غده ای را قبلا ما صحبت کردیم در داخل دماغ میشه و سبب هایپرپرولکتینمیا میشه. یعنی دختر خانم ها یا خانم ها حتی شکایت می داشته باشن که ما شیر ریزی داریم از سیدیه ها یا پستان ها، سبب ریزش شیر هم شده میتونه در حالات پیشرفته. بسیار خوب دکتر صاحب. دکتر صاحب در مورد علت عوامل دیگه ای که باعث به وجود آمدن امی جاغور میشه، بیشتر هم اشاره کردیم که این مرض بیشتر روی اشخاصی که در سنین متوسط قرار داره ایجاد میشه. دیگه کدام علت عوامل بدون آیودین، دیگه کدام علت عوامل باعث به وجود آمدن این مرض میشه؟ از نظر موقعیت های جغرافیایی من خدمت شما برز رساندم که یکی از دلایل عمدهش کمبود آیودین است. دوم، عناصر خارجی نقش عمده بیشتری را برای مشکلات جاغور نداره. بله، بسیار تشکر دکتر صاحب. در مورد این مرض فکر کنم دوستای عزیز معلومات کافی را به دست آوردن. حالا میشه در مورد راههای حل و راههای پیشگیری مرض، ای که یک شخص چی باید انجام بده تا که به این مرض مبتلا نشه بر ما کم معلومات بدین؟ بالکل. یکی از موضوعات بسیار عمده دیگر من خدمت دختر خانم ها برز برسانم که اینا باید متوجه باشن که جاغورشان و فعالیت های متابولیکی بدنشان نرمال باشه تا ای که در آینده اینا اولادهای سالم به جامعه رنجیده افغانستان تقدیم بکنن. یکی از مشکلاتی را که بعد از ولادت اطفال وقتی که روی اطفال صورت گرفته، مطالعه‌ای که صورت گرفته، این بوده که اطفال نارسایی‌های ذهنی می داشته باشند یا منتال ریتاردیشن می داشته باشند، فکر کوتاه می داشته باشند، کوتاه فکری می داشته باشند. این دختر خانم ها بهتر است که در نظر بگیرن و از امو راهکارهایی که برای جلوگیری از مشکل جاغور است او را در نظر داشته باشند. بسیار عالی، بسیار خوب دکتر صاحب. وقتی یک شخص به این مرض مبتلا میشه، اگرچه ما قبلا گفتیم که وقایع میشه بهتر از معالجه میشه، بازم اگر یک شخص به این مرض مبتلا میشه چی کارهایی را باید انجام بده و چی تداویایی در عرصه صورت میگیره که یک شخص از این مرض راهی پیدا کنه؟ بالکل. در قدم نخست استرس خود کنترل بکنن. خانم ها از نظر استرس بسیار نقش عمده را داره. باید که یا راههای سرگرمی را به خود پیدا کنن، مثلا مطالعه، مثلا درس خواندن یا ورزش ها را منظم، یک ورزش منظم به خود جور بکنن. خواب منظم باید داشته باشن. خصوصا دختر خانم ها میتونن که از طرف صبح به یک
تایم منظم یا یک ورزش منظم داشته باشند تا ای که در فعالیت های میتابولیکی منظم باشه. و زمانی که فعالیت های میتابولیکی منظم شد، ورزش یکی از میتونم بگویم که یکی از عناصر عمده است که تماما فعالیت های میتابولیکی بدن خوبتر و منظمتر میسازه. نه تنها ای که فعالیت های میتابولیکی را منظم میسازه، جذب، ساخت و ساز و همه موضوعات دیگه بدن هم نرمال میسازه. بله، بسیار تشکر دکتر صاحب. و اگر خانم‌های حامله به این مرض مبتلا شوند، طبعا تداوی خانم‌های حامله با اشخاص دیگه فرق داره. اینا چگونه تداوی میشن و چی پیشگیری‌ها یا تداوی‌های به خاطر از اینا وجود داره؟ خب خانم های حامله اگر یا جاغور کمکار داشته باشن، بله. بهتر چیز که هر خانم حامله که ولو که مشکل تایروید هم نداره، اینا حداقلش هر 3 ماه بعد نزد دکترها مراجعه بکنن و از نظر امراض اندوکراینی هم مورد مطالعه و ارزیابی قرار بگیره، خصوصا از نظر جاغور. اگر احیانا یا جاغور کمکار می داشته باشن، باید به دکتر مراجعه بکنن. دکترها تست های لازمی که وجود داره او را پیش خانم ها اجرا میکنن و نظر به ضروریت بدنشان هورمون از بیرون یا هورمون ریپلیسمنت تراپی صورت میگیره و همون موادی که ضرورت از برشان داده میشه. مثلا اگر آیودین ضرورت داشته باشن، آیودین برشان میدن. معمولا در جغرافیای افغانستان کمبود فولیک اسید و آیرن هم نقش بسزای خود داره. خانم ها معمولا در کمبود فولیک اسید دچار میباشن، در کمبود آیرن دچار میباشن. حتی وزارت صحت عامه افغانستان نه تنهایی که نمک های افغانستان آیودینایز کرد، امروز در بازار افغانستان وقتی که ما شما میریم میبینیم اینا نمکی را که توزیع میشه برای اشخاص و افراد و برای جامعه ما، خوشبختانه که نمکایی است که او آیودین در ترکیبش داره تا از امراض جاغور جلوگیری کنه. در عین زمان ما وزارت صحت عامه افغانستان در نظر گرفت تا برای دختر خانم هایی که در دوره مکتب هستند و نوجوان هستند و تخمه ها رو به پخته شدن است، در این مرحله برای یا فولیک اسید و آیرن به طور رایگان در مکاتب میتن. خوشبختانه که اگر اینا استفاده بکنن از این شده میتونه که در آینده از مشکلاتی که به بار میاد جلوگیری شود. بله، تشکر دکتر صاحب. و بر ما درباره از این بگوین که ورزش چقدر در با وجود آمدن یا کاسته شدن از این مرض مفید می باشه؟ یک شخصی که ورزش میکنه چقدر میتونه از این مرض به دور باشه و یا دیرتر مبتلا شود به این مرض؟ خب ورزش در جریان حمل ما زیادتر پیشنهاد میکنم که در سطح هموار قدم زدن برای خانم ها بسیار خوب است. از اینکه در زینه ها بالا شوند یا ورزش های ثقیل بکنن. معمولا ورزش در سطح هموار زمانی که خانم ها قدم میزنن باعث بوستینگ فعالیت های میتابولیکی میشه. بهتر چیز که خانم های حامله به شکل راحت تا زمانی قدم بزنن که 3 علامه پیششان ایجاد میشه. تعداد تنفس زیاد شود، تعداد حرکات قلب زیاد شود و عرق ریزی پیششان ایجاد شود. زمانی که 3 علامه ایجاد شد، در حقیقت فعالیت های میتابولیکی به حد کافی بوست میشه و آب کافی باید بنوشن. بله، بسیار تشکر دکتر صاحب. بیننده‌های عزیز، یک وقفه کوتاه و زود برمیگردیم. بازم به ادامه برنامه خودتان خوش آمدین دوستای عزیز. دکتر صاحب عزیز با خود در برنامه داریم. دکتر صاحب قبلا در مورد ارتباط ورزش با جاغور صحبت کردیم. حالا میشه در مورد ازی بر ما بگوین که وزن چقدر در با وجود آمدن جاغور نزد افراد نقش داره؟ ای که وزنشون، کسایی که وزنشون خیلی زیاد است یا وزنشون خیلی کم است، یا چقدر باید وزن داشته باشه تا از این مرض جلوگیری صورت بگیره؟ بالکل یک ارتباط مستقیم با جاغور داره. میتونم بگویم زمانی که پیش اشخاص و افراد کمکاری تایروید یا کمکاری غده جاغور با وجود میاد، استعداد جذبیت شحم و پروتئین پیشی اشخاص افراد بلند میره و پروتئین و شحم ذخیره میشه در بدن. طبیعی است که وزن بلند میره. یک مشکل دیگر هم به بار میره که ذخیره آب هم به بار میاد در بدن انسان ها. یعنی واتر اند سالت ریتنشن یک حالت میگه که خصوصا از طرف صبح اینا که میخیزن پاها پوندیدگی و قسمی که من عرض کردم چشما پوندیدگی و رو
متورم معلوم میشه. به این دلیل زمانی که شحم و پروتئین و معمولا از طرف سوپ آب در بدن ذخیره شد، طبیعی است که وزن بلند میره و عمدتا هر مشکلی که فعالیت های میتابولیکی را زیاد میسازه باعث بلند بردن وزن میشه. هر مشکلی که فعالیت های میتابولیکی را کمتر میسازه که یکیش جاغور کمکار است، این مشکل سبب کمی وزن میشه. شما همیشه که اشخاص افرادی که جاغور پرکار دارن وقتی که ببینین اینا چشم های برآمده بسیار به شکل خشن و عصبی و وزن کمتر دارن. دقیقا. بسیار تشکر دکتر صاحب. بر ما بگوین که ما قبلا اشاره کردیم که این مرض باعث جذب کمتر منرال ها در وجود میشه. وقتی که اینا یعنی یک شخص وجودش منرال کمتر جذب میکنه، آیا این کار باعث پوکی استخوان هم در نزد اشخاص میشه یا خیر؟ فوق العاده. زمانی که جذب منرال ها مختل میشه طبیعی است که پیش اشخاص و افراد پوکی استخوان به وجود میاد. از این که محور بحث شما زیادتر خانم هاست، من میخوایم کمک بیشتر روشنی بندازم برای خانم ها. زمانی که دختر خانم ها با مشکلات جاغور دچار میشن، اینا باید غذاهایی که آوی از منرال های بیشتر است از او استفاده کنند. خصوصا لبنیات، میتونه بگوییم که حبوبات، میتونیم بگوییم سبزیجات زیادتر استفاده شود. بالعموم زمانی که خانم ها در مرحله مینوپوز و پاست مینوپوزال داخل میشن و فعالیت های جاغورشان هم دارن، حدوداً 30% جذب منرال ها پوکی استخوان شدیدتر یا زودتر پیشی رخ میده و به وجود میاد و عمدتاً پوکی استخوان از این عامل است که به وجود میاد. بسیار تشکر دکتر صاحب. ما قبلا گفتیم که جاغور یعنی سرطان هم داره و بعضی از مشکلات دیگه. آیا مرض بعضی از امراض دیگه همچنان وقتی که یک شخص به یک مرض دیگه مبتلا می باشه میتونه به مرض جاغور مبتلا شه و به اون مرض دیگه و اگر میتونه مبتلا شه و امراض کدام امراض است؟ بالکل. یکی از این امراض که باز هم پیش خانم ها بیشتر است، خصوصا در جغرافیای افغانستان، روماتیسم است. روماتیسم امی رقم روماتیسم یک حالتی است که حجرات نرمال بدن تخریب میشه. قوه دفاعی خود بدن حجرات نرمال بدن را تخریب میکنه. یکی از امی حالات در جاغور هم رخ داده میتونه که خود سیستم دفاعی بدن به شکل ایدیوپاتیک یا ناخودآگاه حجرات جاغور را حمله میکنه و حجرات جاغور را تخریب میکنه. این یکی از امراض است که از باعث خود سیستم دفاعی خود بدن ما پیش اشخاص افراد سبب ایجاد مشکل جاغور میشه. همچنان یک تعداد دواهایی است که همیشه خانم ها باید استفاده بکنن یا اشخاص افراد عمده جامعه استفاده بکنن. پیش او هم این دواها سبب مشکلات جاغور میشه، خصوصا هورمون ها. معمولا یکی از هورمون هایی که زیادتر سبب چاقی میشه پیش خانم ها زیادتر استفاده میکنن به خاطر برازندگی اندام ها. این سبب ایجاد مشکل شده میتونه. بنابراین پیشنهاد من این است که شما از دواهای خودسر خصوصا از هورمون ها استفاده نکنین. دوم، اگر یک شخص مشکل قلبی می داشته باشه یا یک مشکل عمده دیگه می داشته باشه باید از دکتر پرسان بکنه که امی دوایی را که شما برای ما توصیه میکنین اگر مشکل جاغور داره آیا با مشکل جاغور ما اختلالات ایجاد میکنه یا نه. عمدتا امراض قلبی یکی از دواهایی است یا یکی خاندان از دواهایی است میتونم بگویم که ما در مشکلات قلبی از او استفاده میکنیم. او دوا شده میتونه که سبب ایجاد مشکل یا مختل در فعالیت تایروید ما شود. بله، تشکر دکتر صاحب. و بر ما در این باره بگوین که اگر یک شخص به جاغور مبتلا میشه یا اگر او را سر وقتش تداوی نکنه یا به تداوی نپردازه، این دیگه باعث کدام اختلالات در وجود یک شخص میشه؟ خب اگر شخص جاغور پرکار داره و این را تداوی نمیکنه، سبب ایجاد مشکلات عصبی فوق العاده پیش این خانم شده میتونه. سبب ایجاد مشکلات چشم، حتی ما مریض های را دیدیم که چشمای از یا مطلق کور شده و آب چشم کاملا خشک میشه. سبب ایجاد مشکلات در چشم شده میتونه. سبب ایجاد مشکلات در قلب شده میتونه. زمانی که یک فعالیت های میتابولیکی بلند میره، یک مریض جاغور یا جاغور پرکار داره، فعالیت های قلب از بسیار
بسیار زیاد میشه، حرارت بدن از بلند میشه. طبیعی است که سر تمام اعضای نجیبه بدن مثل مغز، مثل گرده ها، مثل جگر، مثل قلب تاثیر مستقیم داره و سبب ایجاد مشکلات میشه. به این شکل اگر جاغور کمکار داره، خصوصا دختر خانم هایی که جاغور کمکار دارن و سر وقت به دکتر مراجعه نمیکنن و تداوی نمیکنن، سبب ایجاد مشکلات بسیار عمده پیششان شده میتونه، حتی سبب اقامت و بی اولادی نزد خانم ها شده میتونه. بله. و خانم های امروز است که مراجعه میکنن که چندین سقط های پی در پی داشتن که اینا جاغور داشتن و جاغورشان مراقبت نکردن، نزد دکترهای اندوکراین مراجعه نکردن. بله. و سبب ایجاد صدها مشکل پیششان شده، حتی اینا تا هنوز بی اولاد ماندن. بله. و یکی از مشکلات عمده دیگه است که سبب پیری زود رس میشه امراض جاغور. بله. سبب ریختن موها میشه. سبب از این میشه که زودتر در مرحله مینوپوز خانم ها داخل شوند، یا مرحله مینوپوز همون مرحله است که دیگه تخمه تولید نمیشه در بدن بله. خانم ها. درست است دکتر صاحب. پیشتر در مورد ای که بعضی از دواهای قلبی باعث به وجود آمدن این مرض میشه صحبت کردیم. دیگه خوردن کدام نوع مواد باعث به وجود آمدن این مرض در وجود یک شخص میشه؟ معمولا سمیات، خصوصا در جامعه فعلی زمانی که مشکلات دپریشن یا انزایتی یا احساسات عاطفی و عشقی پیش جوانا رخ میده، اینا متاسفانه از داروهای سمی استفاده میکنن به خاطر رهایی از امو حالت، یا به خاطر از اینکه فامیل ها را کانونس کنن یا قناعت بدن که ما این میتور یک موضوع را میخوایم و فامیل ها با یا مقابله میکنن، نمیخواین که شود. زمانی که سمیات میخورن، سمیات عمدتا در داخل بدن وقتی که رفت جذب جاغور میشه، بعد از 2 ماه یا 3 ماه بعد سبب ایجاد یک حالت تایرویدایتس یا التهاب جاغور میشه. حتی در بعضی اشخاص و افراد تایروید، غده تایروید که فعالیت نرمال خود باید داشته باشه، مطلق از بین میره و سبب ایجاد مشکلات عمده پیششان میشه. دکتر صاحب، بر ما در این مورد هم بگوین که استفاده از مواد مخدر و یا مواد نشاور چقدر باعث به وجود آمدن جاغور در نزد خاصتا جوانا میشه؟ بسیار تشکر از این که یک پوینت بسیار عمده را اشاره کردین. استفاده از دخانیات مانند الکل، مانند تابلت که، مانند نسوار، همه یا تاثیر مستقیم بالای غده جاغور داره، فعالیت های جاغور را مختل می سازه، فعالیت های دماغی را مختل می سازه، سبب مشکلات معدی معایی شده میتونه، سبب مشکلات شش ها شده میتونه. بهترشی است که جوان های ما از این چیزا استفاده نکنن و خصوصا دختر خانم ها آل زیادتر به انرژی درینک ها روی آوردین. بله. انرژی درینک ها هورمون های مردانه را بیشتر داره یا تستوسترون زیادتر. پیشنهاد ای است که از نوشابه های انرژیزا، خصوصا کسایی که مشکلات جاغور داره، باید استفاده نکنن تا جاغورشان در امان باشه و زندگی نرمال داشته باشن. بله. دکتر صاحب، در اخیر میشه پیام زیبایتان برای بیننده های عزیز که تا این دقایق برنامه را تماشا کردن پیامتان بگوین برشان. سپاسگزار هستم از شما با این برنامه زیبایتان. پیشنهاد ما برای خانم ها من حیث یک پیامی است که در خانه با شوهرهایشان و با طفلایشان زندگی نرمال و عادی خود داشته باشند و هر زمانی که شوهرها از کار و بار بیرون در خانه میاین با اونا تعامل داشته باشند و از نظر ذهنی فکری شوهر خود آرام بسازند تا شوهرشان خانم ها را آرام بسازند. بله دقیقاً. بیننده های عزیز، ای بود داشته های برنامه امروز ما. امیدوار هستم از داشته های برنامه امروز ما لذت برده باشین و برنامه امروز ما براتان مفید تمام شده باشد. تا برنامه بعدی که باز هم با یک موضوع و دکتر صاحب خدمت شما قرار میگیریم. تمامتان به خداوند یکتا میسپاریم. وقت خوش، خدا نگهدار.